دوستان آمد خبر هرچند پنهانی بود، از گناه شرب حافظ نیز زندانی بود. خواند بر من نامه از کنج زندان اوین، دوستان جمعند اینجا نی میدانی بود. در ازل هر کو به فیض دولت ارزانی بود، تا ابد جام مرادش همدم جانی بود. فیض دولت نان ما را کرد آجر بی گداز، ریخت اندر خانه من دوش 18 پاسدار. بست اندر گردنم زنجیر و گفتا توبه کن، ور نه خواهی شد تجاوز تا بگردی شرمسار. من همان ساعت که از می خواستم شد توبه کار، گفتم این شاخ ار دهد باری پشیمانی بود. گشت اندر کنج زندان طبع شعر من خموش، رفتم از اذهان و در زیر شکنجه من ز هوش. تحت تعقیب است اکنون همسرم شاخ نبات، تا نگیرندش دل من می زند چون سرکه جوش. خود گرفتم کافکنم سجاده چون سوسن به دوش، همچو گل بر خرقه رنگ می مسلمانی بود. دوش آوردم دل آن مرد زندانبان به دست، گفتم اینجا استخوان دست و دندانم شکست. از شراب خانه خود امشبم مهمان بکن، خاک من گل با شراب سرخ شد عهد الست. بی چراغ جام در خلوت نمی یارم نشست، زانکه کنج اهل دل باید که نورانی بود. گفت زندانبان به امید شراب اینجا مباش، می کشی خود را و ما را می بری راه معاش. می توان کردن فراهم دود و افیونی تو را، پشت بندش می دهم ساندویس انگوری داداش. همت عالی طلب جام مرصع گو مباش، رند را آب عنب یاقوت رمانی بود. شکر کردم بر خدا و سجده کردم بر زمین، بوسه ای کردم نثار مرد زندان اوین. گفتمش سلطان دود آن رهبر فرزانه تان، تل خاکستر شما را ساخته از فرط کین. گرچه بی سامان نماید کار ما سهلش مبین، کاندرین کشور گدایی رشک سلطانی بود. می نشیند عاقبت گلهای آزادی به بار، می شود مهر عدالت از پس ابر آشکار. هرچه بر خود می پسندی نیز بر مردم پسند، تا بماند نام نیکت در زمانه یادگار. نیکنامی خواهی ای دل با بدان صحبت مدار، خودپسندی جان من برهان نادانی بود. خواهم آن روزی که زندانی نباشد در میان، نشنود جز نغمه های عشق گوش آسمان. تا تفاوت ها شود معیار زیبایی خلق، دست کوته بین شود کوته ز هر جای جهان. مجلس انس و بهار و بحث شعر اندر میان، نستدن جام می از جانان گرانجانی بود. گر فضولی کرد پرسش از امور این جناب، خواست تا نقبی زند بر آن مسایل با شتاب. یا که تفسیری ز حال دیگری با آب و تاب، هم زبانش را بباید کرد بر عبرت کباب. دی عزیزی گفت حافظ می خورد پنهان شراب، ای عزیز من نه ایوان به که پنهانی بود. این شعر تضمینی بود به غزل خواجه حافظ شیرازی بر مبنای مسائل امروز ایران و زندانیان عزیز دربند ما، که دل ما براشون صمیمانه میتپه و به امید آزادیشون هر کاری که باید شاید از دستم بر بیاد براشون انجام میدم. آرزو هستم از آشناییتون خوشحال.